پدرم پیر نشو، روشنی خانه بمان، سقف بالا سر این خانه ویرانه بمان. خم نشو تا که جهان بر سرم آوار شود، قامتت خم نشود پایه کاشانه بمان. قهرمان سایه سر کوه صلابت سنگر، پدرم قاطع و اسطوره و افسانه بمان. چین دستت سند زحمت و عشق و شرف است، کار کافی است کمی راحت و شاهانه بمان. تا بدین لحظه فقط غصه و غم نوشیدیم، قدر یک شادی کوچک دو سه پیمانه بمان. میدهم عمر خودم را به شما گر بشود، میشوم شمع فروزنده تو پروانه بمان. بغلت را بگشا امنیت مطلق من، چون همیشه سر پر درد سرم شانه بمان. جان من پیر نشو، قصه ما مانده هنوز، محض خوشحالی این بچه دیوانه بمان.